سلام، من جواد قارایی هستم. یه ایرانگردم. ایران رو کشوری منحصر به فرد میدونم و قراره در سفرهایی که به بکرترین نقاط ایران دارم زیبایی‌های کشور عزیزم رو به شما هدیه کنم. کشوری که با تمام وجودم به اون افتخار میکنم. استان ایلام با طبیعتی زیبا و کم نظیر و فرهنگ و تاریخی غنی و کهن محل زندگی اقوام مختلفیه که هر کدومشون فرهنگ و آداب و رسوم زیبای خودشون رو دارن. کردها، لرها و مردمان خوب قوم لک و عرب زبان از اقوامی هستند که در این استان با اتحاد و همدلی در کنار هم زندگی میکنن. این تنوع قومی رنگ و بوی خاصی به فرهنگ ایلام بخشیده و این استان رو به یکی از نقاط جذاب ایران جان تبدیل کرده. کهن‌ترین زبان اهالی تمدن ایلام زبانی موسوم به انزانی بوده. حدود 2200 سال پیش از میلاد مسیح، یعنی حدوداً 4200 سال پیش، این زبان در بین اهالی این منطقه رواج داشته. پس از اون زبان سومری و زبان سامی در اینجا رواج پیدا کرد. استان‌های لرستان، ایلام، خوزستان، چهارمحال و بختیاری و کهگیلوی و بویراحمد بیشترین ساکنین لر رو دارن. در حقیقت مناطقی که قوم لر در اونها ساکن هستند در گذشته‌های دور محل سکونت کاسی‌ها و ایلامی‌ها بوده و کاسی‌ها پیش از 5000 سال پیش در مناطق کوهستانی استان ایلام سکونت داشتند. شهرستان درشهر یکی از مهمترین شهرهای غربی ایرانه که در کوهپایه‌های کبیرکوه، از شکوه‌های زاگرس و در ساحل غربی رود سیمره و در کنار شهر تاریخی درشهر قرار گرفته. این شهر از لحاظ گستره دومین شهر بزرگ استان ایلام پس از شهرستان ایلام محسوب میشه. درشهر حدود 130 کیلومتر با شهر ایلام فاصله داره و یکی از مهمترین بخش‌های تاریخی ایرانه. دلیل نامگذاری درشهر ارتباط مستقیم با موقعیت جغرافیایی اون داره و به دلیل قرار گرفتن این شهر در کنار رود سیمره و دره‌ای از دره‌های کبیرکوه درشهر نام گرفت. در دوران سلجوقی تا اوایل دوره صفوی به طور کلی در این ناحیه بازماندگان و اتابکان لر حکومت داشتند. اساس اقتصاد شهرستان درشهر بر پایه کشاورزی، باغداری و دامداریه. آب زیاد و جاری در رودخانه‌های دائمی و فصلی شهرستان درشهر باعث شده تا در آبادی و آبادانی زبان زد باشه. گندم، جو، گردو، کنجد و برنج از محصولات مهم این شهرستان محسوب میشه. اما در کنار همه اینها درشهر چیزی بسیار با ارزش در دل داره که با مدیریت، برنامه‌ریزی و تبلیغات میتونه اقتصاد این شهرستان رو متحول کنه و اون چیزی نیست جز تاریخ و تمدن. یکی از جاذبه‌های تاریخی درشهر تنگ بهرام چوبینه. این منطقه باستانی در 12 کیلومتری درشهر قرار گرفته. در تنگ بهرام پل تاریخی، برج و باروی نگهبانی، آبانبارهای سنگی و ناودانک‌های ارتباطی، قلعه شاهنشین، نیایشگاه آناهیتا و پلکان سنگی دیده میشه. تنگه بهرام چوبین تنگه‌ای منحصر به فرده که روی صخره‌های اون آثار کنده‌کاری و دیواره‌های یک دژ نظامی از دوره ساسانیان وجود داره. برج و باروها، آبانبارها، پله‌ها و مسیرهای دشوار، صخره‌های سر به آسمون رسیده، همه به همه یادآور داستانی شگفت‌انگیز از زندگی فرمانده و جنگاوری بزرگه و اون کسی نیست جز بهرام چوبین.
در آستانه ورود تنگ بهرام چوبین دریچه‌ای بسیار باریک دیده میشه که محل دیدبانی در اون زمان بوده و در بالاترین نقطه این دیواره‌های سنگی استحکامات نظامی به خوبی هویداست. عجب مسیر سخت و دشواری بود تا برسم به این بالا. نیاکان ما درست در بهترین نقطه دژها و برج‌های نگهبانی رو بر روی این دیوارها ساختن، به خاطر که اینجا تقریبا میشه گفت ورودی دره یا تنگ بهرام چوبینه و اینجا بهترین نقطه است برای اینکه بتونن دیدبانی بکنن و دشت زیر پاشون رو رصد بکنن تا اگر دشمن می‌خواسته به اینجا نزدیک بشه بتونن هم دفاع بکنن و هم به سربازا اطلاع بدن. ولی مسیرش واقعا مسیر دشوار و سختی بوده و برای رسیدن به اینجا دشمن واقعا با چالش‌های بسیار زیادی مواجه بوده. اما سوالی که برای من پیش اومده اینه که توی همچین مسیر بسیار سختی چقدر سختی کشیدن اون زمان مردمی که اینجا زندگی میکردن برای اینکه این برج‌ها و این باروها و این دیوارها رو اینجا بسازن. در طول سالهای دراز بخش زیادی از این استحکامات باستانی تخریب شدن، اما هنوز میشه پلکان و برج و باروهایی با مصالح رایج از دوره ساسانی رو مشاهده کرد. عجب برج بیروانی بی‌نظیریه. نگاه کنید از تمام اطرافش به غیر از پشتش که در حقیقت به سمت این دیوارهای تنگ بهرام چوبین هست و به هیچ عنوان قابل دسترس نیست و چشماندازی هم نداره، پر از پنجره است و اینجا پنجره ساختن به خاطر اینکه از هر نقطه‌ای بتونن دشمن رو شناسایی و ببینن. و جالب اینجاست که پنجره‌هاش هم خیلی خیلی کوچیکه، فقط محدود به دیدن برای اینکه اونها نتونن آسیبی به نگهبانانی که توی این برج‌ها نگهبانی میدادن وارد بکنن. فردوسی در شاهنامه از جنگ‌های بهرام چوبین حدود 4000 بیت حماسه ساخت و برای به تصویر کشیدن اهمیت دلاوری‌هاش در شاهنامه حماسه‌های پهلوانی سرود. کنون داستان‌های دیرینه گوی، سخن‌های بهرام چوبینه گوی، که چون او سوی شهر ترکان رسید، به نزد دلیر و بزرگان رسید، ز گردان بیدار دل 10,000 پذیره شدندش گزیده سوار. بر اساس برخی روایت‌ها علاقه بهرام چوبین این سردار ساسانی به شکار و خوشگذرانی باعث ساخت این بناها و استحکامات در این منطقه شده. اما به باور گروه دیگه‌ای از تاریخ پژوهان این دژ پناهگاه نفوذناپذیری در زمان جنگ‌ها و شورش‌ها بوده. البته این تنگ به شکارگاه بهرام هم شهرت داشته. شگفت‌انگیزترین بخش دژ بهرام آب‌انبارهای تنگ بهرام چوبین در ضلع شرقی تنگ محسوب میشه که دسترسی به اون برای دشمن به واسطه مسیر پرپیچ و خمش ناممکن بود. نخستین آب‌انبار و حوضچه به شکلی طراحی شدن که آب برف و بارون به واسطه شیب کوهستان به سمت اونا هدایت میشه و زمانی که لبریز میشده از طریق ناودانک‌های ارتباطی به حوضچه بعدی منتقل میشد. با استفاده از این روش آبهای سرگردان در میون صخره‌ها جمع‌آوری و آب مورد نیاز ساکنین دژ تأمین میشد. آب‌انبار سنگی تنگ در واقع یک تخت سنگ یک تکه بسیار بزرگه که به صورتی دستکند به 4 انبار مستطیل شکل عمیق و بزرگ تقسیم شد. وای عجب دره بی‌نظیریه. همه فکر میکنن که تنگ بهرام چوبین یکی از تنگ‌هایی که از جهت تاریخی و فرهنگیه که خیلی با ارزشه، اما از چشمانداز و از منظر طبیعت اگر بخوایم به این دره نگاه بکنیم، این تنگ یکی از زیباترین و جذابترین تنگه‌هاییه که در دل کبیرکوه در استان ایلام قرار داره و اینجا در حقیقت زیباترین تنگه‌ایه که در شهرستان دره شهر وجود داره و منهای بخش تاریخیش از لحاظ طبیعی و زمین‌ریخت‌شناسی بسیار جذابه.
بهرام مهربندک یا بهرام ششم، مشهور به بهرام چوبین یا وهرام چوبینه، پسر بهرام گشنسب از خاندان مهران، یکی از 7 خاندان ممتاز ساسانی بوده. درباره معنای بهرام چوبین چند روایت گفته شده که قدیمی ترینشون اینه که بهرام به دلیل قد بلند و لاغرش به چوبین یعنی مانند چوب معروف شده. بهرام چوبین از سپهبدها و فرماندهان بزرگ ایران و در عین حال پرمدعا و آزمند قدرت بود که سپاه ترکان رو به سختی شکست داد. اما پس از اینکه بهرام در برابر سپاه روم شکست خورد، هرمز چهارم فرزند انوشیروان، پادشاه ساسانی، با ارسال لباس زنونه برای بهرام اون رو تحقیر میکنه. بهرام پس از این تحقیر در سال 590 میلادی بر ضد هرمز شورش میکنه و تخت شاهی ساسانی رو برای نخستین بار در تاریخ غصب میکنه و شاه مشروع اون زمان یعنی خسرو پرویز از پایتخت فرار میکنه و به امپراتوری بیزانس پناه میبره. ایران در طول تاریخ مورد حمله و تاراج اقوام بسیاری قرار گرفته. پس طبیعیه که در این کشور قلعه‌های زیادی به جهت دفاع ساخته شده باشند. با وجود هزاران قلعه سالم و ویران شده در سراسر ایران، تنها یک شهر تونسته لقب شهر قلعه‌های ایران رو به دست بیاره: در شهر. قلعه یا دژ در ایران باستان جایگاه ویژه‌ای داشته. ایران سرزمینی بوده که در طول تاریخ همواره مورد تجاوز دشمنانش قرار داشته. به همین خاطر دژ یا همون قلعه که کاربری دفاعی داره، جایگاه ویژه‌ای در معماری ایران جان داره. قلعه هایی که در تاریخ پرفراز و نشیب سرزمین ما مانند سرو ایرانی استوار موندن و امروز به نسل ما امانت سپرده شدن. دژهای محکمی که هزاران راز و حقایق تاریخی رو در دل خودشون جای دادن. رازهایی که از نیاکان صلح، دوست، عالم و عاشق که همواره در برابر تجاوز دشمنان این خاک پرگوهر ایستادگی و مقاومت کرد. یکی از بزرگترین و زیباترین قلعه های در شهر، قلعه زیبای پور اشرف یا همون قلعه شیخ ماخو یا شیخ ماکو در روستای شیخ مکانه که در حدود 6 کیلومتری جنوب شرق شهرستان در شهر در استان ایلام قرار داره. این قلعه با مساحت 425 متر مربع در سال 1335 هجری قمری به دستور میر سید محمد خان پور اشرف، حاکم وقت منطقه، در اواخر دوره قاجاریه ساخته شد. این قلعه نقشه مربع شکل داره و شامل مکانهای تو در تو و تالار، اتاقهایی برای استراحت، حوضچه‌های آب سرد و گرم، سرویس بهداشتی و انبار سوخت و مهمات و همینطور اتاقهایی برای محل زندگیه. در ضمن این دژ 5 تا برج دیده‌بانی داره و همینطور یک زیرزمین که احتمالاً توی زمانهایی که خیلی هوا گرم بوده ازش به عنوان انباری برای خوراک‌ها و آذوقه‌هایی استفاده می‌شده که تو هوای گرم خراب می‌شدن، به خاطر اینکه زیر زمین توی این قلعه بسیار خنکه و دیوارهاش هم بسیار ضخیمه. این قلعه در 3 طبقه ساخته شده و در مجموع دارای 5 برج و 30 اتاقه که بهش کاربردی نظامی و مسکونی میده.
در این قلعه حتی یک سیاهچال در ضلع شرقی بنا دیده میشه که کاربرد زندان داشته. در زیر زمین این قلعه فضایی وجود داره که موسوم به حمام قلعه پور اشرف و یکی از حمام‌های تاریخی استان ایلام به شمار. در ساخت این دژ از انواع قوس‌های باربر و تزئینی استفاده شده و در وسط قلعه 2 تا حوض وجود داره که خیلی هم بزرگن و آب مورد نیازشون رو از رودخونه‌ای که در کنار قلعه تامین می‌کردن در حقیقت به اینجا هدایت می‌کردن. آب رود رو از طریق کانالی که از مسیرش جدا کرده بودن و پس از گذر از داخل روستای شیخ مکان از قسمت جنوبی قلعه وارد قلعه کردن و در نهایت آب رو به داخل این حوضچه ها هدایت می‌کردن. بخشی از این آب برای شستشو به سمت حمام و خزینه و بخش دیگه از قلعه خارج می‌شده و به این شکل زندگی یعنی آب در تمام قلعه در جریان بوده.